اگه این سه تا حقیقت ترسناک رو میدونستی هیچ وقت ناخن نمیخوردی. سومیش از همه بدتره. اول از همه به خاطر فضای تنگ ناخن بهترین جا برای رشد آسکاریس و کرمکه و انتقال این کرما به دهان باعث انگل روده و در نتیجه اسهال و سوء هاضمه میشه. دوم، ناخن از مواد سختی به نام کراتین ساخته شده که به مرور مینای دندون رو نابود میکنه و باعث پوسیدگی دندون میشه. و سوم که از همه خطرناکتره، مخصوص اون عزیزایی که بعد از دستشویی خوب دستشون رو نمیشورن و باکتری‌های خطرناک روده مثل اشریا کولای و در مواردی HPV رو به دهن منتقل میکنن که باعث چرک و عفونت لثه‌ها و حتی سرطان دهان و گلو میشه. جالبه بدونید ناخن جویدن یه اختلال عصبی محسوب میشه و نشونه مشکلات بزرگتر مثل اضطراب، OCD یا همون وسواس فکری و حتی ADHD هست و فقط افرادی که ژن ناخن خوردن داشته باشن دچارش میشن. راحت ترین راه درمانش هم استفاده از لاک بیرنگ مخصوص ترک جویدن ناخنه که توش از تلخ ترین ماده دنیا به اسم دناتونین استفاده شده. این پستو تا میتونی برای عزیزانت بفرست و ویدیولاینو هم فالو کن.